ماشینه سلام به نایه الو سلام، حال شما خوبه؟ ممنون. خوبی؟ خواهش میکنم سلامت باشم. موفق باشید. خواهش میکنم. خدا باشید. مراتبكم التي رتبكم الله فيها ولعن الله یوسف من کنه کو سیب زمینیه مراسم دارین ها؟ خدا رحمتش کنه. دیگه تصمیم تا جلوی یعنی خیمونه نبیش واقعا با این همه اتفاقی که سیر و سعید نه قدرت تصمیم گیری دارم نه چی، فقط دوست دارم لناتر و ما هم توش خیلی تلاش ایم که یه کاری کنیم ساری گل بچه بیاد قضی بی نازنین بی هفتی محکایی چهیم قبول نچ گمو یه سال خورده ای دارم لنان هزینه کنم سیش فلان و امان پای هونه نبیم و بخاطر هزینه چی اساسی لناچه و چیل هم خودش باید صحبت کردم گو از نظر ما یه بهترین راه همینه که اونه نبینیش، یعنی بهترین راه و زیدترین راهش اینه. یا میبینیم که یه وکیلی که میخواد بیکار نیست و مثلا مراسم آدم هست یا میبینیم که یه وکیل یه سوالی از بپرسیم چیل دیگه نونم به چیل دیگه سراغ نارم کسی نه. دنبال چی یاده؟ سند؟ شناسنامه بدش لازم کار میکنن
پیرا باشن میبینم بگی مال چیه مال مطمئن ماشینه بنام بنایم مال ماشینی ماشینه آه کوه جرمش نامشونه مبینا یادم نیست نونو خوشه فکر کنم نمیونه که چه؟ به اعتمادت ندارم تا سند نظری دوره میاد همه چی برعکس رو بیان حالا اگه چه که کرنم من سونگراف برو دنبالش
فاصله بزنید اطلاع نارم دوره بیارم شان اومده معذرت دوره دیده برداشتیش بید در دو چند موزرات فرسته اومده مورد خیلی دوره باری و هم نعلیشتش مفرستم اونو مراسم بیام نامه برم کارم خب بیا موضوع بدید دیو هیده نه ما بخل با تنش نامی و تیشا بیتنو بین چه تنش زنجی نراندید یا رفیق تاین فاطیه مشمورده تی من اومرده دوره به امگام در اون فرسته شدی سده خیلی بود من نفرسته شد باشه مفرستم هرچی تو حالا تندی تندی درباسی نگاه کسی نمی‌کنه. میگه تو خوبی فاطمه خوبه میشه وای ما موبایل ما خوبه تو خود خوبی اون دیگه رنگو اما به اکران داشت داده آشوانده تا هونه نظری دوره نیه تو نونه نیزنم در بند مال دنیا نیستم خدا چارتون بدن سالم آخری که بازن کار کنم بهتر از اینم برسیم یه هفت صدقه سر بچه هونه جو من هونه تنی چی میخواه بسونید ترهی بخون هونه نظری ناختنده هونه جو بیتان چطور مونه نظامنا ایوبو مونه نظری بانا هونه جو بیدایسی جو میتنه و بنلیشتی مدینه رای هونه نازایی ناخون محل و تزرعی ترم باید ول بسونید مبارک یه ساله های دوره زفتی چه نایسته چه دومه دوره باری باید هونه نمزایی قانون هم لا رای معظا اگر پیاگی نه حتی وریدی بفهم یه دور تا زفت چیردم هی ازیت و همه هر رو هی گو یوهی دادری دیدیان شد سیر داد خب پیچه نوگاه پد یه دور سوای نتاب خیلی جپو کنی تاب خیلی زفتش کنی هم خیلیش برای دورش کرد خیلی هم مردم دوستی هم بیرده ما هونه نبسونون دوره فکر گرگود بیگوی علاق کن زنده ای کنه ولی ما به یه شرط ساری گلی هونه نبنام بزنم یکی مو تا زمانی که یه جای اجاره کنم همین هونه بمونم حداقل 2 ماه و مو فرصت بدم حالا تا برای مورد تا بجله ازاد کنیم بله زمین تو باجیارا درسته؟ خب خانم باغدادی خب کارت بدی آقای باغدادی رو بخوری بدی؟ چه داستانشون یا کارت بدیشون؟ خب سرنده بیام کی کنم رو بده؟ کارت بدیشون هم استعلاماتون انجام بدید بعد از استعلامان رو جوابشویی بدید بیایید تو جهت امضا و کارش انجام می‌خوایم استعلام صرف رو شهرداری انجام بدید بعد یه واسه امضا خطش
فقط خواستم کار کنم که برام بیاد. یعنی اگر این اتفاق شد فقط خواستم گرفتاری سرم مبارک بزنم سلام میگم و سلام الان زدیم خدمتتون. یکم طولی کشه تا سند حداقل فرصت کنم تا یه جایی مثلا این مصیبت سرم مثلا بفهمم یه چی کنم بترم مسئله نه صبح بدره بیگم نوشه که بطفشم در بزنی کار نه اون نتفاهم چیزی یارسته هم اونه که مزاحمت کشم وقت کنیم حالا هم دقیقه قرار به نام تو ولی اونه جار ما هم زحمت کشیم ما پا گیوت کار کردم تایمون آوردم باید همین چنان هونه ساخته بابی همین چنان هونه آورده بابی بالا نه همچین چیزی هم بگید تقریبا من با دیزاین نام هم برام نتوانم شکاف نوعی بسیارش جدی بدون آورد بیتر چی خیلی ارسیتون چه کریمی سعی کنم خب در دستش ما اصلا الان نمیشیم اگر خوبیه وکیل خوبی واقعا نکلا با بیابان میشه اصلا مونه زجر دنیا رو کشاسی یا دوره ما خواهی آمونه دوره ما خواهی با آمونه صداقه سالی باره سالی گفت رو هم بریسیدم فقط باز اپراتوری هم موزر کشه ساری با صبح میره بگیر و مونه برای سر حالا سه یک کده پنیرگانی میاد اینو حتما بگو برام بهتا یه تلقل حالا نه حالا زنگی خیلی خوابت خیلی خیلی بیرون چیزی شاید چونده ما احلی بده اول دفعه انسان چیزی به انسان کنید زدی چشم به صبح بود همه نبید اینجا بزنیم میشه از مفاد سند مطلع شده دست شما برم کنید یه امضا بزن کافیه سلام بگه اول شما خوبه امضا بزنیم انگوش کنید الو سلام شما خوبه؟ ممنون خوبی خواهش میکنم سلامت باشید بزرگوار شما خواهش میکنم دست شما رنگ کنم یه لحظه میشه کنم خانم بامدادی یه دستوری اشتراکی واسه سند آماده بود یه تشریف سند اشکال نداره خدمت جناب عالی شراکت مبارکی بود نجد پاکر دستتون در نکنه خواهش میکنم موفق باشید خواهش میکنم خدا باشید آقای تماسی سلام واقعا هیچ کلمه ای که توصیفی که بویی رو ما نامه بخواد دارم ما آماده بخواد آزاده بخواد رامه بخواد دنیای خدایا خدا سلام اونه خودش ها چاره داشتم نظر تصمیم درستی گرفتی؟ تصمیم درستی که نه مجبور بیام بین بد و بدتر بدن انتخاب کرد علاقه چی کنی؟
مراسم داریم برم کمکشون آمه ممنی ناوردن و جواب پزشک قانونی چی دارم الان اونه تده بعد خیلی کنی کوری خیلی زندگی کنی ستو خبره فعلا اجازه بهم دای 2 ماه رو با اگر دوباره نیا بزنه زیرش زیادش ماشین فروشم به جایی نرانه خیلی سیونه زحمت چشی امیدوارم که پشیمون نبوی الان پشیمونم واقعا خدا خوش کنه که میتونه از زنج کشید فقط به خاطر دوراتی کرچه یا خاطر اینقدر بی چشم رو بیگم سند از زیام و گفت هنی امضا اصلیش نذاری نه آدم احمق تمام زندگی من آمده است خیلی بدم بول جان سوال ماشین من جا داره کی بلند برو جلو برو اسلام برو نمه اسلام بای گلش همه شما
ازالتكم عن مقامكم وازالتكم عن مراتبكم التي رتبكم الله فيهم بلعن الله أمة قتلتكم بلعن الله الممهدين لهم بالتمكين من قتالكم بريتوا إلى الله بريتوا إلى الله وإليكم منهم ومن أشيائهم وأتباعهم وأوليائهم يا أبا ولش که تو چیکارش کیه؟ تو مگه میشناسی کیه؟ از کجا میشناسی؟ وراسی خیلی کله Uyolu salameti çipini. Orada selamet var. ها اضافه حالا چند تا بیست بس خود اضافه یا بهتری که کم بیا یکی دیگه هم پس میکنی برم؟ بیا
فاطمه یکم آب بده. فاطمه اغلب روغنش واسه سکار؟ نه بریز. این سکرم بسته Hadi arkasına fark et. Bilmiyorum. Yusuf ben şöyle hadi şimdi. Kötü bunu. Ben şimdi Hala biriz şunu sokun içine olsun. Yine bu var. اینجا دیگه الان غذا چند نفر درست کنید؟ به نظرم خوب عبد خاموش نازشه؟ نه رو گوجه نه رو گوجه نه نه اساس یوسف بنیارش
Yalan ya. ایرانه قام سزمیاله که ریز منش کو سزمینیه بریز با هم و بریز شما. تبریز شما آب که شما؟ دست در نکنه بابا. برای آماده بری زنگ بزن.